زمان میتونه مسکن خوبی باشه، اما فقط برای وقتهایی که فراموشی امکان پذیره. بعضی وقتها بعضی آدم و بعضی روزا و بعضی خاطرها اونقدری عمیق و پررنگن که گذر زمان فقط میتونه دلتنگ ترت کنه و بیتابتر. تو نمیتونی کسی رو که یه روزی همه زندگی تو وجودش خلاصه میشده رو فراموش کنی. رد حضورش رو توی زندگیت هیچ گذر زمانی نمیتونه کمرنگ کنه. یادم یکی میگفت تو میدونی چقدر زمان باید بگذره تا آدم یه خاطره رو فراموش کنه؟ نمیدونی، چون اگه میدونستی خاطره نمیشدی. خیلی فکر کردم به اینکه یه آدم چقدر میتونه قدرت داشته باشه واسه غم دادن به دنیای یه نفر دیگه، به همه روزاش، همه شباش، به چشماش، به صداش، حتی به لبخنداش. ولی تاش دیدم این تنها کاری بود که تو کاملا با مهارت تو زندگی من انجام میدادی. منم ما همه اون قصه هارم از سمت تو حتی قلبم دوست داشتم. همه وقتایی که میدیدم دلم میخواست بهت بگم که چقدر وجودت واجبه واسه نفس کشیدنم. چقدر انگیزه زندگی میدی و اگه یه روز تنهام بذاری من همه وجودم رو از دست میدم. ولی نتونستم هیچ وقت. اما الان دلم میخواد بهت بگم من هنوزم دوستت دارم. هنوزه همه وقتایی که پیشت بودم و نتونستم حرفمو بهت بگم، هنوزه همه روزایی که نیستی و همه شبایی که با گریه صبح میکنم و صدای ابی که مدام تو ذهنم زمزمه میکنه هرچی بدی کردی پای من به انویس، نتیجه این عشق بازم مساوی نیست. خیلی وقت پشت پنجره میشینم و بین آدمایی که رد میشن دنبال خودت که نه، چون میدونم تو خیلی وقته که حوالی من رد نمیشی، دنبال کسی میگردم که حتی از دور یه ذره شبیه باشه که شاید بتونم یقه دنیا و از چنگ این دلتنگی لعنتی بیرون بکشم و نذارم بیشتر از این نفسمو بگیره. هر وقت به ماه نگاه میکنم به این فکر میکنم که ماه بدون انعکاس نوری که از خورشید بهش میتابه دیگه نمیتونه روشن باشه. هیچ وقت بدون وجود اون نور از سمت خورشید روشن دیده نشده. مثل من که بدون انعکاس حضورت توی زندگیم دیگه نمیتونم خوشحال باشم و هیچ وقت تو نبودت خوشحال دیده نشدم. واسه همین کسایی که منو قبل رفتنت دیدن، اگه بعد رفتنت هم ببینن دیگه نمیشناسن. اینا از حرفای همه آدمایی که منو بدون تو دیدن میشه فهمید. واقعیت همینه که تو نمیتونی کسی رو از مغزت بکشی بیرون وقتی هنوز تو قلبت داره نفس میکشه. همونجا که بمانی میخون چشاتو بگیرم یه روز از خودم، صداتو چه باید کنم. همونجا باید فکر میکردم به اینکه اگه یه روز نباشی، حتی اگه چشات یادم بره، صداتو چه جوری باید فراموش کنم. صدای تو رو که گوشم شنیده، مغزم تو خودش حل کرده، در نهایت تو قلبم نشسته، چه جوری باید فراموشش کنم؟ اگه از من بپرسی میگم موندگارترین بخش حضور آدم ها صداشونه. وقتی با شنیدن کوچیکترین آهنگ صدای مشابه سرتو برمیگردون و دنبال کسی میگردی که خیلی وقت از روزات گمش کردی، میدونی اینو؟ یادت هست؟ دقت کردی چند وقت از روزات گمش کردی؟ I got in so deep that I lost who I was. I knew it was toxic. I knew it wasn't right. But no matter how bad things got, I couldn't help but try. I told myself it would be different this time. I just couldn't give up. Constantly battling over whether this is love or lust. Because if it's love, then why was it so messed up? I would treat myself like nothing. Yet to you, I gave so much. And then you go and break my heart. Tell me that you're sorry and that this is a fresh start. And like a fool, I'd wait. Wait for the day you'd make another mistake. A
part of me wants to speak up, but I hesitate. It's like you're controlling me, you've affected my brain. How do I escape when you become part of my DNA? Even when you're gone, I'm still the one left with all the pain. He said he's sorry. He told me he didn't mean and that he's going to change. And I choose to believe in him since he won't hurt me again. I'm not expecting you to understand. Go ahead. Judge me. But if I lose him, I'll have nobody. Do you get that? I want to live a life where they're alone and empty. I need him just as much as he needs me. In some sick twist of fate, he completes me. That's why it works. We just keep going till one of us inevitably gets hurt. So yeah, I choose to stay. Go ahead and call me weak. I'm not expecting you to understand, just know that leaving someone, it's not that easy. He's gone into my mind, and without him I'm paralyzed. So the point where I force myself to believe him every time he apologizes, even though I know it's all lies. Every week longer I cry. I've gotten used to it. It doesn't hurt so much anymore. I become numb to it. It becomes sore. And in some sick, twisted way, he's my only cure. What can I say? I'm incredibly flawed. Now this isn't like what you see on TV. This is what it's like. This is my reality. It's not as magical as a betrayer in a Disney movie. It's a lot of pain and sacrifice. You just keep pushing until you bleed.